اون روزا اصلاً معنی نگرانی و ناراحتی برای من فقط تو امتحاناتم خلاصه میشد. چه میدونستم آینده از درد و نگرانی قراره چه تصویری به من نشون بده. دومین مهمونی بود که با آواد قرار بود شرکت کنم. توی این 1 ماه آشناییمون همه چیز خوب پیش رفته بود. هرچند که بعضی از رفتاراش اصلاً با مزاج و فرهنگم سازگار نبود. اما خب آواد با تیپ و استایل خاصش مورد توجه دخترای زیادی بود. انصافاً دخترها حق داشتن اینجور براش سر و دست بشکنن. هم خوش‌هیکل بود، هم خوش‌پوش. فرم صورت مردونش با چشمای قهوه‌ای روشن و درشتش و پوست گندمگونش ترکیب مقبولی از اون ساخته بود. در حال روشن کردن سیگارش با اون فندک عجیب غریب اژدهاش که با زمرد مزین شده بود نزدیکم اومد و زیر لب با هرس گفتم: امشب یه پاکت کشیدی فکر کنم. پوزخندی تحویلم داد و دود سیگارشو عمدن توی صورتم گرفت و آروم گفت: 5می دختر. با هرس دودو از جلوی صورتم کنار زدم و گفتم: اصلا از این حرکت خوشم نمیاد. متنفرم از بوی سیگار. گفت: منم از این که همش با این پسرا هستی متنفرم. گفتم: باز شروع کردی یا خودت خواستی بیای؟ مگه من زورت کردم؟ اخم تندی کرد و گفت: نمی اومدم راحت تر بودی؟ آره؟ باید آرومش میکردم. یادم مادرم همیشه میگفت غیرت یه مرد بالاترین سرمایشه، حالا از هر نژاد و طبقه‌ای که باشه. دستشو نوازش کردم و گفتم: آوا جان، خودت میدونی اینا هم دانشگاهیامن. چند ساله با همیم. باور کن صمیمیتمون هیچ رسمی به من و تو نمیزنه. پوزخندی زد و گفت: منم یه ترم هم دانشگاهی شدم که الان اینجاییم. از کجا معلوم قبل و بعد من هم دانشگاهیای دیگت؟ نذاشتم حرفشو تموم کنه و دستشو با عصبانیت رها کردم و رو ازش گرفتم. خواست دلجویی کنه که سنم از راه رسید. تموم لباسش خیس بود. وقتی برای شستن لک چای از روی لباسش به دستشویی رفت توقع همچین صحنه‌ای رو داشتم. من و آباد هر دو بی اختیار خندیدیم. لبخند رو لبش ماسید و همون جور که به لباس خیسش نگاه میکرد با لحن مظلومانه‌ای گفت: خیلی بدجوره. نه. آباد بلندتر خندید و دست بین موهای سنم برد و به حالت دلجویی نوازشش کرد و گفت: نه، اتفاقا خوبه. خاص شدی و مرکز توجه. شاید چشمی که از این پسرا رو گرفتی و اومدم پیت. مشتی به بازوش زد و با هرس گفت: دارم برات. این بار که دل صباحات قهر کرد و دست به دامنم شدی جواب این حرفاتو میدم. سنمو دوست داشتم. در عین سادگی توی رفاقت بی‌نظیر بود. خیلی سال بود که رازا و دخترونه هامونو با هم شریک می شدیم. دست حلقه شده ی آوا دورم نشونه ی معذرت خواهی بود. حسادت و سری واکنش نشون دادن و گاهی هم تندخوییش تنها ایرادش بود. اما حس اون روزامو نمیدونستم. آوا اولین تجربه جدی من با یه مرد بود. روز اول که به دانشگاه اومد چشم خیلی از همکلاسیام دنبالش بود. دانشجوی ترم آخر داروسازی بود. شاید منم از این قاعده مستثنا نبودم. اندام ظریفم در مقابل هیکل مردونه و قد بلندش حس غرور بهم میداد. توی این 1 ماه آشناییمون از خانواده‌اش خیلی کم حرف میزد. با وجود این که توی همین مدت کوتاه حتی نشونی خونه فامیلای منم یاد گرفته بود. زندگی با وجود اون رنگ و بوی متفاوتی داشت. مهمونی که تموم شد، آواد خودش تا در خونه منو رسون. و وقتی خیالش راحت شد که رفتم داخل، بوق خداحافظی رو زد و گازشو گرفت و رفت. پدرم چند روزی بود با دوستای قدیمیش توی ویلای لباسون به سر می برد و من از دیر اومدنم به خونه استرسی نداشتم. پدرم سخیر نبود، ولی خب آداب و تربیت خانوادگی ما قانونای خاص خودشو داشت. به محض رسیدنم دورنا خواهر کوچیکم بساط اعتراضشو پهن کرد. از اینکه مادرم به اون اجازه نمیداد به مهمونی دوستاش بره دلخور بود. مادرمون طرز تفکر مخصوص خودشو داشت. با وجود تحصیلات دانشگاهی ولی هنوزم به یه سری سنت‌ها مقید بود. همیشه پدرمو آقا فرامرز صدا میزد. به گفته خودش همیشه قبل از شوهرش توی خونه بوده و هیچ وقت اجاق گاز خونه‌اش بی قابلمه غذای در حال آماده شدن نبوده. انصافاً راست میگفت. با وجود 2 تا دختر با تفاوت سنی کم همیشه خونه‌اش از شدت تمیزی برق میزد. مادرم از اون دسته زنایی بود که لذت زن بودن و توی وقت شدن خودش برای شوهرش و بچه‌هاش و خونه زندگیش میدونست. گونه توپل سفیدشو با جون و دل بوسیدم. بغلم کرد و آروم در گوشم گفت:
دلسا. باز این آواد خودشو غرق سیگار کرد که اینقدر بوی دود میدی؟ خجالت کشیدم. کلافه کیفمو پرت کردم یه گوشه و گفتم چی بگم مادر؟ هی میگه میذارمش کنار، اما فرداش یادش میره. مادرم گفت زن حکم مادر دومو داره. تربیت دوم مرد دست زنشه. گفتم مامان، شما کلاً 2 بار آباتو دیدی، نمیشناسیش، اصلا قابل تغییر نیست. اون دیگه شخصیتش شکل گرفته. بچه که نیست که من تغییرش بدم. دورنا بلند خندید و گفت اوف، این پسر عالیه. سیگار که هیچی، هروئینم بکشه نمیشه ازش گذشت. مادرم چشم‌خوره‌ای بهش رفت و گفت کاش اندازه دلسا منطقی بودی. همه عقل تو چشمت دختر. حق با مادرم بود. دورنا همیشه و همه جا با عقل چشمش پیش میرفت. مثلا ترم دوم مامایی بود و به این نتیجه رسید که عاشق هنره و وارد دانشگاه هنر شد. عوض کردن پسرای زندگیش دقیقاً شبیه تعویض لباس شده بود. یه هفته ماتم جدایی و هفته بعد دوستی جدید. من و خواهرم ظاهر و منطق کاملا متفاوتی داشتیم. برعکس من اون قد بلند و چارشونه بود. سبزه و چشم و ابرو مشکی. من شاید به زور کفش پاشنه 10 سانتی هم قدش می شدم. پوستم برعکس اون سفید بود و تمام اجزای صورتم مثل اندامم ظریف. از بچگی هم غذا بودم. هر چقدرم از بچگی مادرم سعی میکرد با تغذیه مناسب قد و هیکلمو تقویت کنه، موفق نشده بود. ولی خودم هیکلمو دوست داشتم. آواتم از تفاوت قدیمون ناراضی نبود. چقدر دغدغه‌های اون روزام کوچیک و مسخره بود. با شروع رسمی کارم توی بیمارستان، بهونه‌جویی‌های آوات شروع شده بود. مدام از اینکه براش کم وقت میذارم شکایت میکرد. تقریباً یه شب در میون قهر میکردیم. کارمو دوست داشتم. دلم نمیخواست از دستش بدم. سنم به تازگی توی بیمارستان با مسئول اتاق عمل وارد دوستی عاطفی شده بود که بعد از چند ماه جدا شدن. حال و روز خوبی نداشت. فشارش افتاده بود و از فرط گریه چشماش باز نمیشد. باورم نمیشد جدایی از یه مرد این دختر رو اینطور از پا در آورده باشه. هر چقدر دلداریش میدادم بی نتیجه بود. میونه گریه‌هاش جمله‌ای رو به زبون آورد که باعث شد ساعت‌ها تو فکر برم. اگه آبات فلت کنه حال و روزت مثل من نمیشه. واقعا جوابم برای سوالش منفی بود. آواتو دوست داشتم. جزئی از زندگیم بود. اما موندن که زوری نیست. اگه روزی منو نخواست و رفت شاید ناراحت بشم. ولی قطعاً منم سعی میکنم نخوامش رو برم. من حرفای سنمو نمیفهمیدم. چرا که شاید عاشق نبودم. عزت نفسم اجازه نمیداد مثل سنم برای کسی که منو نخواسته اشک بریزم. عصر اون روز با وجود اینکه قهر بودیم، آوا تماس گرفت. سعی کردم جدی‌تر برخورد کنم. این قهراش واقعاً اذیتم میکرد. بله، سلام خوشگلم. اینجور که حرف میزد یعنی میخواد آشتی کنه. گفتم سلام. با ناراحتی گفت همین. یه شوخی، یه چیزی دختر. همین یه سلام خشک و خالی. گفتم کار تو بگو آوات. مریض تو بخش است. کارم اینه که با این همه استعدادت چرا پرستاری؟ گفتم عیبش چیه؟ این همه درس خوندی، آموزش حمالی بوده همش. کلافه گفتم باز شروع کنی قطع میکنم. خیر سر تحصیل کرده ای. من عاشق شغلمم. پرستاری جز مقدس ترین و پاکترین شغلای دنیاست. اینم 1000 بار گفتم اما توی سرت نمیره. با کلافگی گفت نه نمیره. به زودی که شرکتمو تأسیس کنم با هم میریم همونجا کار میکنی. گفتم آخه آوات، تو که هنوز دکترای داروسازی تو نگرفتی. چطور میخوای شرکت بزنی؟ واسه من نهایت تا 1 سال دیگه آسون ترین کاره. مگه چقدر تا پایان درسم مونده؟ گفتم آره خب، شاید برای همه تأسیس اینجور شرکتی کار سختی باشه. اما واسه تو با اکتفا به پول بابات خیلی راحته. صداشو آرومتر کرد و گفت دلسا، چرا اینقدر با طعنه با من حرف میزنی؟ آخه از افکار و زورگوییات خسته شدم. چند لحظه ای سکوت کرد و بعد با لحنی مظلومانه گفت 1 ساعت دیگه میای بریم بیرون؟ دلم سوخت ولی سنم به من احتیاج داشت. واسه همین گفتم میشه با سنم بیام؟ حرصش گرفته بود و گفت نمیشه ما یه بار راحت باشیم با هم؟ حق داشت. خلوتامون خیلی کم شده بود. گفتم باشه،
پس ساعت 6 منتظرتم. ولی وقتی خودمون توی آینه دیدم به آوات حق دادم گاهی از این فشار کاریم شاکی بشه. یکم به ظاهرم رسیدم. دلم پیش سنم بود و رفتم بهش سر بزنم که همکارم گفت نیم ساعت پیش بیمارستان رو ترک کرده. نگرانش شدم. آخه هیچ وقت بدون خداحافظی با من از اونجا نمی رفت. ولی با خودم گفتم شاید رفته خونه استراحت کنه تا حالش کمی بهتر بشه. بالاخره ساعت 6 فرا رسید و آوات این بار به محض دیدنم پیاده شد و همون جور که تعظیم می کرد در ماشینو مثل ملکه ها برام باز کرد. خندم گرفت و اونم از خندم شاد شد و با اون لبخند شیرینش که چال دوتا گونه‌اش رو به نمایش میذاشت دلم میخواست ببوسمش. تیپش با اون کت و شلوار سفید و پاپیون مشکی معرکه شده بود. موهاش رو به بالا زده بود و اون عطر گیراش منو مجذوب خودش کرده بود. حتی عطرش هم سرشار از انرژی بود و منو با اون سر و ظاهر ساده چنان با ولع تماشا میکرد که انگار سالها بود همدیگر رو ندیده بودیم. یهو برگشت سمتم و گفت موهاتو باز کن. موهامو خیلی دوست داشت. روز اول آشناییمون اولین سوالش این بود که موهای خودته یا مصنوعیه؟ موهای ابریشمیم تا کمرم بود و رنگشون خرمایی روشن بود. آوات از این که موهامو جمع کنم خوشش نمی اومد. دستمو زیر شالم بردم و کلیپسمو برداشتم. همه موهام باز شد و مثل آبشاری پشت کمرم ریخت. همونطور که با یه دست فرمونو هدایت میکرد با دست دیگه‌اش موهامو نوازش میکرد و میگفت حیف این همه خوشگلی نیست خودتو داری واسه کارت نابود میکنی. پوست دیگه شادابی گذشته رو نداره. دلم نمیخواست باز بحث کنی. واسه همین گفتم حالا این آقای خوشتیپ میخواد منو کجا ببره؟ آهی کشید و متوجه شد دوست ندارم این بحثو ادامه بده. اول بریم یه روسری شاد و خوشرنگ بخریم بعد بهت میگم. دستمو روی دستش گذاشتم و با بستن محکم چشام تایید کردم. سلیقش حرف نداشت. یه روسری ابریشمی به رنگ فیروزه‌ای برام گرفت که پر از گلای سفید بود. به صورتم خیلی می اومد. خودش روسری رو روی صورتم انداخت و وقتی فروشنده گفت چقدر برازنده شماست، چنان چشقوره‌ای به مرد جوون رفت که کم مونده بود فروشنده از شرم خودش رو میون شال روسریایی توی مغازش شال کنه. بعد از خرید روسری پیشنهاد داد بریم کفش بخریم. کمی دلخور شدم و گفتم من سر کار با همین کفشای ساده راحتم. اگه میدونستم امروز قراره بیای دنبالم کفشای پاشنه‌دارم رو میپوشیدم. دستش رو روشونم گذاشت و آروم گفت دوست دارم کفشت به سلیقه خودم باشه. انتخابش تو کفشم حرف نداشت. یه کفش کرمی جلوباز ظریف با یه پاشنه رویایی و بلند. روی زمین روی دو پا نشست و خودش کفشو پام کرد. با این کارش از فروشنده و بقیه مشتریا خجالت کشیدم. ولی خب این کارش بیشتر قابل افتخار بود تا خجالت. به ماشین که رسیدیم روشمو در آوردم که با ذوق خاصی گفت اون قرمزه که دوست دارم همراهته. خوش ذوق بود و منم عاشق این اخلاقش بودم. موهامو دور شونهام آشفته کرد و بوسه‌ای روی گونم خوابون و گفت بریم. اما قبلش بگو این همه شیطان پیتان کردیم که کجا بریم؟ با شیطنت خندید و گفت یه رب دیگه خودت میفهمی. کمی بعد روبروی یکی از معروف‌ترین رستوران‌های شهر که میدونه مورد علاقه ترینمه ترمز کرد. درو برام باز کرد و با اشاره متوجهم کرد که دستمو دور بازوش حلقه کنم. وارد که شدیم برام خیلی عجیب بود که اون رستورانی که همیشه پر از آدم بود چرا کاملا تاریکه و خالی. اما یهو با روشن شدن چراغا و دیدن دوستام که همه دست میزدن و تولدت مبارک رو میخوندن تازه به خاطر آوردم اونقدر درگیر کارم شده بودم که تولد خودم هم فراموش کرده بودم. غافلگیری بی‌نظیری بود. آوات کل میزای رستوران رو برای اون شب رزرو کرده بود و جز جمع ما غریبه دیگه‌ای وارد رستوران نمیشد. حضور دورنا و مادرم و سنم هم خوشحالیمو تشدید کرد. سرمو به بازوی آوات فشردم و گفتم وای عزیزم، بی نهایت غافلگیرم کردی. خندید و چال گونه‌هاش قدرت آب کردن دل هر دختری رو داشت. مهمونی فوق‌العاده‌ای بود. همه چیز بی‌نظیر بود. هدیه‌اش سنجاق سر جواهری بود که خودش به موهام زد. دورنا لحظه‌ای از آوات چشم بر نمی‌داشت و مدام در گوشم نجوا می‌کرد به خدا دلسا خیلی خری اینو از دست بدی و من با چشقوره ساکتش می‌کردم. بعد از فوت کردن شما یکی از اساتید دانشگاهمون به نام استاد ملکوتی مشغول صحبت شد. مادرم خیلی آروم اومد و در گوشم گفت دلسا جان، پس خانواده آوات کجان؟ اونا رو چرا دعوت نکرده؟
توقع داشتم ما هستیم اونا هم باشن. حق با مادرم بود. سرمو با تأسف تکون دادم و گفتم چی بگم مامان؟ اصلا راجب خانواده‌اش حرف نمیزنه. حتی وقتی داریم تلفنی حرف میزنیم و صدای مامانش میاد سری خداحافظی میکنه و قطع میکنه. مادرم که دوست نداشت شب تولدم دلخورشم دستمو فشرد و گفت حتما خانواده‌اش سنتی‌ان و خجالت میکشه مادر. گفتم نه اتفاقا عکس خواهرشو دیدم. سنتی نیستن. خود آباتم سنتی نیست که با اومدنش حرفم نیمه کارمون. اما من هر جور شده بود باید امشب جواب سوالمو میگرفتم. بی پروا پرسیدم آوا جان کاش حداقل خواهرتو دعوت میکردی. دوست داشتم بعد از 5 ماه بالاخره باهاش آشنا شم. سرشو پایین انداخت و مشغول بازی با لبه میز شد. دلسا باید راجب خانوادم حرف بزنیم. میدونم حقته بدونی ولی اجازه بده بعد مراسم امشب. قبول کردم ولی از اون لحظه به بعد آوا دیگه نخندید و متوجه میشدم مدام تو فکر فرو میره. شام رو توی همون رستوران خوردیم و وقتی مراسم تموم شد آوا تو من سمت مادرم و با عشق دستشو بوسید و مؤدبانه گفت خانم ملک میشه اجازه بدین دلسا رو من برسونم؟ البته کمی با تأخیر. مادرمم که عاشق آوات عزیزش بود با رغبت موافقت کرد. با هم رفتیم به پارکی که دوست داشتیم. کنارم ایستاد. یه نفس عمیق کشید و چشماشو بست و شروع کرد. مادرم مریضه. خیلی سال مریضه. پدرمم واسه همین طلاقش داد. فقط از پدری پول فرستادن و بلده. ولی من و خواهرم زندگی با مادرم رو انتخاب کردیم. قلبم به درد اومد. دستمو روی دستش گذاشتم. و گفتم اینا رو چرا زودتر نگفتی؟ امیدوارم مامانت خیلی زود خوب شه. لبخند تلخی زد و ادامه داد. ناراحتی اعصاب شدید داره. حال و روزش خوب نیست. روز به روزم بدتر میشه. بغض کرده بود. سرمو روی شونش گذاشتم و گفتم من و تو باید وقت سختی‌ها و دردا کنار هم باشیم. همه چی که فقط خوشی و جشن تولد نیست. هر وقت دوست داشتی با هم میریم دیدن مادرت. انگار دلش با حرفام قرص شد. دستشو دورم حلقه کرد و گونمو بوسید و گفت مرسی که هستید و بعد از چند لحظه سکوت ادامه داد. هر شب خواب میبینم سقوط میکنم از یک کوه بلند و تو از لبه اون خم میشی و دستمو میگیری و اگه تو نباشی که دستمو بگیری بدون که قطعاً جنازمو تو اعماق دره‌ها پیدا میکنن. این حرفو که زد دلم لرزید. دلم برای این همه تنهایی و وابستگیش لرزید. دوستش داشتم ولی از خودم مطمئن نبودم و این بزرگترین ترس اون روزان بود. وابستگی آوا تا حدی شده بود که نمیذاش خودم سر کار برم و حتما با ماشین خودش میومد دنبالم و برگشتنم خودش منو میرسون. توی دانشگاه انگشت نما شده بودم. هر روز برام یه شاخه گل میفرستاد. هر روز بهم زنگ میزد. حواسش همش به من بود و منو شدید به مهم بودن عادت داده بود. با آوات خودمو ملکه حس میکردم. هرچند که قهرا و مشاجره هامون سر جاش بود ولی حتی به همین قهر و آشتیا هم محتاط شده بودم. آوات حسابی درگیر تأسیس شرکتش بود و میدونستم اصرار جدی به کار کردن من کنار خودش داره. اما من از صمیم قلبم شغلمو با همه سختیاش دوست داشتم. مخصوصاً از وقتی که توی بخش اطفال مشغول شده بودم. واقعاً نمیدونستم برنامه‌اش برای آینده چیه. تا به حال در مورد ازدواج هیچ صحبتی مطرح نشده بود. اما مادرم مدام منو تحت فشار قرار میداد که به قضیه ازدواج جدی نگاه کنم. ولی خب من نمیتونستم بحث ازدواجو پیش بکشم. صبح جمعه بعد از مدت‌ها یه روز تعطیل رو تجربه میکردم که با تماس آوات از خواب پریدم و جواب تلفن رو دادم. جانم. به به صبحت بخیر دلسا خانوم. خمیازه‌ای کشیدم و گفتم آوات دیشب تا 3 شب داشتی با هم حرف میزدی و نذاشتی بخوابم. چرا الان بیدارم کردی نامرد؟ پاشو تنبل خانوم. با بچه‌ها داریم میریم کوه. من گفتم تو نیای نمیرم. با حرص گفتم باز با رفیقات برنامه ریختی و آخرین نفر به من گفتی من خستم. کلافه گفت کل هفته که نیستی. این یه روز تعطیلی رو هم به جایی که با من باشی میگی میخوام بخوابم. گفتم آخه عزیزم ما که هر روز با همیم. اون به درد عمت میخوره. دلسا تا یه رو به دیگه دم در نباشی میام از تو تخت میکشمت بیرون. گفتم دیوونه بابام خون است. بی توجه به حرفم گفت موهاتو 2 مستی ببند
اون کتونی سفیداتو هم بپوش. آخه من کتونی سفیدامو پوشیدم و میخوام با هم هماهنگ باشیم. گفتم امر دیگه ای نیست آقا. همونجور که ریز میخندید گفت نه عشقم، میدونستم اگه نرم یه هفته تموم بدخلقی میکنه و بهونه میگیره. واسه همین از خیر خواب جمعه گذشتم و همراهش شدم. جمع دوستای آوات خیلی گرم و صمیمی بود. اونقدر خوش گذشت که اصلا فراموش کردم یه هفته استراحت کافی نکردم. توی یکی از رستورانای دربند نشسته بودیم و منتظر سفارشمون بودیم. دستم درد میکرد و آوات مشغول ماساژ دستم بود و تون تون روی دستمو میبوسید. برای شوخی‌ها و طعنه‌های دوستاش مهم نبود و خیلی راحت تو جنب هم ابراز علاقه میکرد. سرمو روی شونش گذاشته بودم و در حال ماساژ ساق دستم بود که چشمام با دیدن صحنه روبروم متحیر و بی حرکت موند. پدرم بود. این یه اتفاق تصادفی وحشتناک و شرم‌آور بود. وای خدای من، تمام دوستی پدر دختریم زیر سوال میرفت. آخه پدرم هم تنها نبود و این بدترین قسمت ماجرا بود. همکاراش همه منو میشناختن. تمام اعتبار رئیس بازنشسته اداره ثبت و احوال با سبکسری دختر بزرگش زیر سوال رفت. از سر جا مثل برق گرفته ها پریدم. آواتم از حرکت من جا خورد. زیر لب گفتم وای بابام. آوات بیچاره بیشتر از من سرخ شده بود، ولی در کمال ادب و احترام جلو رفت و به پدرم دست داد و طوری وانمود کرد که پدرم رو بارها دیده و خودشو به همکارای پدرم نامزد من معرفی کرد. در واقع یه نوع آبروداری برای پدرم. اما پدرم با همه خشمی که از چشماش میبارید با آوات همکاری کرد. میدونستم نسبت به این مسائل اون هم در مقابل دیگران چقدر حساسه. با وجود این که میدونست کسی تو زندگیمه، اما توقع دیدن اون همه صمیمیت و لوسبازی رو نداشت. از رفتار خودم بی نهایت خجالت زده و شرمگین بودم. تمام طول راه برگشتن رو گریه میکردم و آوات مدام سعی میکرد آرومم کنه و میگفت عزیزم اینقدر خودتو ناراحت نکن. خیلی خجالت کشیدم آوات، خیلی. درستش میکنی. گفتم چطوری درستش میکنی؟ اصلا محاله. کلافه ادامه داد بابا جنایت که نکردیم. اصلا من حقمه با همسرم قبل ازدواج بیشتر آشناشم. این اولین اشارش به جریان ازدواج بود. زودتر از پدرم به خونه رسیدم و تمام اون شب و از خجالت خودمو تو اتاق حبس کردم. ولی از اون روز به بعد تصمیممون برای ازدواج جدی شد. آوات با کلی اضطراب و نگرانی برای آشنا کردن من با خانواده‌اش آخر هفته برای شام دعوتم کرد. هنوزم مشکلات حل نشده و اختلاف نظرهای زیادی بینمون بود، ولی راه تازه‌ای رو شروع کرده بودیم. سنم کمکم میکرد آماده بشم. هرچی میپوشیدم به دلم نمینشست. دورنا نظرات مسخره‌ای برای ست کردن لباسام با هم میداد و باعث شده بود کلافه بشم. روی تخت نشستم و سرمو بین دستام گرفتم. وای اعصابم خورد شد. الان آوات میرسه من هیچ کاری نکردم. سنم با مهربونی گفت عزیزم داری سخت میگیری به خدا. همین آخری خیلی بهت میاد. گفتم آخه احساس میکنم زیادی مجلسیه. دورنا پوزخندی زد و گفت مامانش که شوت میزنه. عقل حسابی نداره و نمیفهمه. پس چرا اینقدر حساسیت به خرج میدی؟ از طرز حرف زدنش واقعا از این که خواهرمه خجالت کشیدم و با عصبانیت گفتم تو خجالت نمیکشی در مورد یه آدم، اونم یه مادر، این مدلی حرف میزنی؟ خیلی بیادبی دورنا، خیلی. اما هنوز حرفم تموم نشده بود. گفت برو بابا، بیادب تویی که به خاطر ننه شوهر آینده‌ات با خواهرت این مدلی حرف میزنی. خواستم جوابشو بدم که مامان از راه رسید و دورنا که هیچ وقت حوصله نصیحتای مامانو نداشت اتاقو ترک کرد. مادر بزرگترین اعجاز خدا روی زمینه، مرهم هر دردی و حلال هر مشکلی. بغلم کرد و با آغوش گرمش همه نگرانی هم پر کشید. انتخابش توی لباس حرف نداشت. با کت و دامن تقریبا اسپورت لیموییم فوق‌العاده شده بودم و اینو مدیون فرشته زمینیم بودم. آوات با دیدنم برخلاف همیشه با ذوق و شوق ازم تعریف و تمجید نکرد و به گفتن جمله خیلی خوب شدی عزیزم اکتفا کرد. ساکت بود و عمیقاً توی فکر فرو رفته بود و تا رسیدنمون به خونشون فقط چند کلمه صحبت کرد. خونه خیلی بزرگی داشتن و من مدام فکر می‌کردم برای 3 نفر بیش از اندازه بزرگه. به محض ورودمون فقط خدمتکارشون برای استقبال جلوی در اومد. آوات مدام این پا و اون پا می‌کرد. چیدمان خونشون فوق‌العاده سرد و بیروح بود.
هیچ انرژی توی اون خونه نبود. روح زندگی توی این خونه دمیده نشده بود. لبخند آوات بی نهایت غمزده بود و با دیدن مادرش واقعا از نظر روحی به هم ریختم. زنی که روبرو می‌دیدم اونقدر شکسته بود که انگار 80 سالش بود. با موهای به هم ریخته که تیکه‌های بزرگی از تاسی روی سرش مشخص بود. گردنش کاملا کج بود و سرش رو روی شونه چپش نگه داشته بود و دست و پاهاش رو حتی روی صندلی چرخدار به سختی نگه می‌داشت. از جام بلند شدم و نزدیک رفتم. آوات از خدمتکار خواست تا ما رو تنها بذاره. جواب سلاممو با چشمای پر از نفرت داد. باید اعتراف کنم ترسیده بودم. دلم برای آوات که خجالت می‌کشید می‌سوخت. دست مادرش رو گرفتم و گفتم: خانم حشمت، از آشنایی با شما خیلی خوشحالم. با نفرت دستش رو عقب کشید و غرید: حشمت نام خانوادگی آواته. تازه یادم افتاد که از همسرش جدا شده و نباید به این نام صداش می‌کردم. آوات سری گفت: ما همه مادرم و آدا صدا می‌کنیم. گفتم: چه اسم قشنگی، معنیش چی میشه؟ به جای آوات مادرش جواب داد و گفت: معنیش بدبختیه. آوات لبش رو باز گرفت و گفت: مادر مامان اصالتا ایرانی نبودن و ترک بودن. این اسمم معنیش فرشته توانگر میشه. گفتم: خیلی خیلی قشنگه. هم خودش هم معنیش. آدا خانوم نیشخندی زد و هر دوی ما ساکت شدیم. خواهر آوات آگرین. اونم بی نهایت دختر عجیبی بود. رفتار و پوشش خاصی داشت و تقریباً همسن خودم بود. اما مشخص بود که با اجبار آوات این مهمانی رو پذیرفته. در کل ساعتهای خوبی رو سپری نکردیم. آوات با رفتارای مادر شرم زده می شد و من مدام سعی می کردم وانمود کنم ناراحت نشدم. پدرم روی مراسم خواستگاری حساس بود و وای از فامیل حرف مفزن ما. چطور با وجود خانواده آوات این مراسمات انجام می شد؟ ذهنم بی نهایت درگیر شده بود. آوات قرار روز خواستگاری رو تعیین کرد. از صبح اون روز دقیقاً مثل اسفند روی آتیش بودم. مخصوصا با وجود عمه فروغ بزرگ خانواده که واسه پدرم حکم مادر داشت. میدونستم پیرزن حساس و ریزبینیه. خودم رو به خدا سپرده بودم. آوات اون روز کمتر تماس میگرفت. پیراهن بلند صورتی ساده ای رو با روسری همرنگش انتخاب کرده بودم. موهام رو هم برای خوشحالی آوات روی شونه هم پریشون کرده بودم. ساعت از 9 گذشته بود و خبری نبود و متلکای عمه فروغ و مسخره بازیای دورنا شروع شده بود. پدرم سکوت کرده بود و تو فکر فرو رفته بود. اما مادرم، اون مثل همیشه آرام بخش همه اعضای خانواده بود. 1000 بار کاسه چشمم از اشک پرو خالی شد. غرور یه دختر توی این موقعیت بالاترین سرمایه‌اش میشه و من در حال ریز به ریز باختن این سرمایه بودم. با حرص رو سریمو در آوردم و گل سر هدیه آوات رو از سرم باز کردم و روی زمین انداختم. مادرم لا اله الا الله گفت و پدرم آه عمیقی کشید. برای باز شدن بغضم باید به اتاقم پناه می بردم. اما صدای زنگ در خونه مرهمی شد برای غرور زخمی. آوات بود با یه دست گل بزرگ و خروارها غمی که توی نگاهش می دیدم. تنها بود. سرش رو پایین انداخته بود و حسابی شرمنده بود. چشماش حکایت بارونو داشت. معذرت خواست و با تمام صداقتش از پدرم تقاضای عفو توأم با درک داشت. پدرم سعی می‌کرد نگاش نکنه. معصومانه گفت: 11 ساله پدر نداشتم جناب ملک. برای این بی پدر امشب پدری کن و کمکم کن به تنها عشق زندگیم برسم. پدرم 30 سال با عشق مادرم پرورش پیدا کرده بود. اصلاً با عشق مخالفت کردن کار این مرد نبود. مردونه دستشو پشت کتف آوات گذاشت و با جمله خوشبخت باشین بالاخره خنده رو به لبای آوات نشوند. مادرم و عمه فروغ و دورنا هر سه دست می زدن. پدرم می خندید. آواتو دوست داشتم. اما من چرا تا این حد مشوش بودم و ترسیده بودم؟ یعنی این یه حس مشترک بین همه دخترها بود؟ یا شاید من هنوز از انتخابم مطمئن نبودم؟ نمیدونم. با اینکه همه چیز به سرعت اتفاق می افتاد، اما زمان برای من خیلی کند می گذشت. هیاهوی اعضای خانواده‌ام برام گنگ بود. آوات علیرغم اینکه مخالف جشن نامزدی بود ولی به خواست پدرم پذیرفت و تنها دعوتیاش دوستاش و اساتیدش بودن و بس. واسه یه خرید نامزدی سنگ تموم گذاشت واسم. روز خرید حلقه با هم در یه جواهر فروشی قرار گذاشتیم. کارم تو بیمارستان طول کشید و با 2 ساعت تأخیر رسیدم. روی کاناپه جواهر فروشی لم داده بود و با دیدنم سری به ساعت چش دوخت که متوجهم کنه چقدر دیر کردم. معذرت خواستم و سعی کردم ازش دلجویی کنم. عصبی بود. حلقه انتخابیش رو محکم در مقابلم روی زمین کوبید.
یه لحظه لرزیدم و از شرم در مقابل فروشنده دلم میخواست بمیرم. با اخم تندی نگاش کردم. به شدت سرخ شده بود. حلقه رو پس زدم و رو به فروشنده گفتم معذرت میخوام جناب، یه روز دیگه مزاحم میشیم. که بعد از تموم شدن جمله‌ام حالش وخیم‌تر شد و با صدای خیلی بلندتری گفت یه روز دیگه یعنی کی؟ یعنی زمانی که تو کارتو توی اون بیمارستان لعنتی به من ترجیح ندی. کی میشه دلسا؟ وقتی صداشو بالا میبرد و اینجوری جدی با هم حرف میزد یعنی واقعا متشنج بود. سعی کردم آروم باشم و با متانت گفتم آوات زشته، اینجا جای مناسبی واسه این حرفا نیست. توقعشو نداشتم. کیفشو برداشت و از مغازه با عصبانیت خارج شد. فروشنده ها با تعجب بهمون خیره شده بودن. با شرم معذرت خواهی کردم و دنبالش دویدم. باورش محال‌تر شد. پاشو روی گاز گذاشت و بی من رفت. تا رسیدم به خونه 1000 بار از خودم پرسیدم زود نبود؟ آواد زود رنج بود و عصبی و با همه مهربونی و آرامشش طاقت مخالفت شنیدن نداشت و این منو نگران میکرد. به خونه که رسیدم دورنا و مامان منتظر دیدن حلقم بودن. اما امان از این آبروداری های زنانه. جنس زن انگاری محکوم به نگفتن و من نگفتم که چقدر امروز تحقیر شدم و چقدر غم دارم. حتی به خودم اجازه و جرأت گریه نمیدادم. عجیب اون روزا قوی بودم. ای کاش الانم میتونستم مثل اون روزان باشم. مثل هر دعوای دیگمون این بارم تنها چند ساعت تحمل قهر رو داشت و تماس گرفت. اما تلفن رو بر نداشته دوباره گذاشتم سر جاش و رفتم تو اتاقم. نیم ساعت بعد مادرم به اتاقم اومد و گفت درسا جان، مادر، آواد پشت خطه، کارت داره. خودم رو به خواب زدم و با لحن خوابالودی گفتم بگو خوابه، بیدارشه زنگ میزنه. اونقدر خسته بودم که غمام موفق به بیخوابیم نشدن و واقعا خوابیدم. نمیدونم چقدر خواب بودم که با نوازش دستی چشمام آروم باز کردم. با دیدن آواد از جام پریدم و نشستم. محال بود مامان آوادو به اتاق خواب من دعوت کرده باشه. ولی همیشه محال باقی نمیمونن. مادرم عاشق این داماد آینده شده بود و براش از هیچ کاری دریغ نمیکرد. دست گلش و بوسیدن دستم و معذرت خواهیش هیچ کدوم دلمو قرص نکرد. جایی از دلم عجیب نسبت به اون نامطمئن بود. قهر و آشتیای ما همچنان ادامه داشت. کمتر از یه هفته تا جشن نامزدی باقی مونده بود. آوات مدام بهونه میگرفت و بی کسیش اذیتش میکرد و تو تموم این مدت حمید و سنم در کنارش باعث قوت قلبش بودن. خیلی صمیمی شده بودیم و تو دلم همش آرزو میکردم سنم و حمیدم در آینده به فکر زوج شدن با هم باشن. شیفت شب بودم و تصمیم داشتم کمی بخوابم که تلفن محل کارم زنگ خورد. ساعت 6 صبح بود. نمیدونم چرا با اینکه مدام تلفن داشتیم اما یهو دلم لرزید و حق با این دل بیچاره بود. پدر آواد عصر اون روز فوت کرده بود. تنها 3 روز به جشن باقی مونده بود و این بدترین اتفاق ممکن بود. سری خودمو به خونه آواد رسوندم و زنگ زدم. اومد دم در، اما برخلاف تصورم آشفته نبود و از همین دلخور بود که چرا به من خبر داده. چشماش غم داشت. حتی متوجه سرخی و تورمش شدم. ولی شبیه یه داغدار مرگ پدر نبود و جمله‌اش مهر تأییدی بود بر تصورم. دلسا جان، من خیلی ساله واسه مردن پدر و نداشتنش عزاداری کردم. مرگش واسم تازگی نداره. با بهت و تعجب نگاش میکردم و اون حرف میزد. در خونه رو بست و با هم دیگه به سمت پارک نزدیک خونشون رفتیم. حقیقتا تا اون زمان توی سکوت نیمه شب با آواد توی پارک هم قدم نشده بودم. باید اعتراف کنم که کنارش حتی وحشت تاریکی پارکم بی اهمیت شده بود. روی نیمکت نشست و سیگار پشت سیگار دود کرد. این بار اعتراض نکردم. شاید برای تسکین داغ پدرش آتیش این سیگار مرهم بود. ولی حس و حال آواد شبیه عزادارا نبود. کنارش نشستم. دستمو محکم گرفت و گفت تو ناجیه بدترین روزای زندگیمی. تنهام نذار. قول بده. این جملهش هر چند تکراری بود. ولی دلمو لرزون. با آروم زیر لب گفتم برای چی تنهات بذارم؟ ما تازه داریم از تنهایی در میایم. همیشه با حرفام سری آروم میشد. دستمو بالا آورد. بوسید و روی چشمش گذاشت و ادامه داد. باورت میشه جز تو کسی رو ندارم؟ با خودم گفتم یعنی عشقش از سر بی کسیه؟ و گفتم آواد جان الان مهمه که همیشه کنار همیم. گفت قول بده قصه نخوری. باور کن نمیذارم این جریان تو مراسم نامزدی تأثیر بذاره.
فردا برای خاکسپاری میرم و بلافاصله بعدش برمیگردم و مراسم سر روزش انجام میشه. از حرفاش تعجب کرده بودم و آروم گفتم: آواد جان، فکر میکنی واقعا در مقابل ناراحتی و فوت پدرت این مسائل ارزشی داره؟ آگرین اصرار داره واسه تدفین بره. نمیتونم اجازه بدم تنها بره. وگرنه اصلا نمیرفتم. باید بری. هرچی باشه پدرته. این آخرین باریه که میتونی صورتشو ببینی. بعدم پشیمون میشی اگه نری. آخه تو تنها پسرشی. لبخند تلخی نشون روی گوشه لبشو گفت: یه غریبه رو به تنها پسرش ترجیح داد. از اونجا و آدماش متنفرم. گفتم: قرار شد دیدمونو مثبت کنیم دیگه. من باهات میام. برگشت سمتم و گفت: نه اصلا، حرفشم نزن. دستشو فشردم و ادامه دادم: میخوام تو روزای سختم عشقت باشم، کنارت باشم. همونطور که با چشمای مهربونش به هم نگاه میکرد گفت: تو همیشه عشق منی و جای عشق من اونجا نیست. گل من گل مرداب نیست. گفتم: اگه قبول نکنی ناراحتم میکنی. کلاف سیگار دیگه ای آتیش زد و نگاهشو از من گرفت. دلسا، من خانواده خوبی ندارم. یعنی نمیخوام قبل نامزدی پشیمون شی. چی میگی؟ من به خود تو بله دادم. این چیزا چه اهمیت داره؟ تو قراره تنها مرد خونم باشی. پدر بچه‌م باشی. حقم نیست کنارت باشم و همه چی رو بدونم. تسلیم شد. اصلا حکم اول عشق تسلیم شدنه. با وجود مخالفت‌های شدید مادرم، اما پدرم به هم حق داد که به مراسم خاکسپاری پدر آوات برم. همراه سنم و حمید و آگرین راهی این سفر شدیم. از فرودگاه شهر تا روستای مقصد که تو مرز ایران واقع شده بود، با ماشین 1 ساعتی رو تو جاده سپری کردیم. آگرین با هیچ کدوممون حرف نمیزد. فقط در حد یه سلام با من حرف زده بود. با هم مشکل خاصی نداشت. کلاً با دنیای آدمای عادی بیگانه بود. به روستای پدری آوات که رسیدیم، طبیعت زیبا و بکرش خیلی منو مجذوب خودش کرده بود. لباسای کردی زنای روستا به نظرم فوق‌العاده زیبا بود. آوات در سکوت کامل به سر می برد. آروم گفتم: آوات، چقدر قشنگ اینجا. سنمم با من همراه شد و گفت: فوق‌العاده است. راننده توقف کرد و آوات عمیق اطرافش رو نگاه کرد و گفت: اینجا شبیه همون گرگیه که تو لباس میشه. مواظب باشید. از حرفاش چیزی سر در نمی آوردم. پیاده شدیم و تا رسیدن حمید که تو ماشین بعدی بود منتظر ایستادیم. کنارش رفتم و دستشو گرفتم و گفتم: خوبی آواد جان؟ سرشو به علامت مثبت تکون داد و گفت: 7-8 سالی بود اینجا نیومده بودم. دلم نمیخواست دیگه بیام. فکر نمی‌کردم پدر به این زودی از این دنیا و حرص و ولعش دست بکشه. دستشو فشردم و گفتم: آدم پشت سر کسی که دستش از دنیا کوتاه شده اینطور حرف نمیزنه عزیزم. آواد حس حالش عوض شده بود. انگار این روستا براش از مرگ پدرش غم‌انگیزتر بود. خونه پدر بزرگش یه عمارت قدیمی بزرگ بود. فکر نمی‌کردم دیگه از اینجور خونه ها باشه. معلوم بود قدمت زیادی داره. ولی بازسازی و نوسازی شده بود. به محض ورودمون چند مرد با لباس محلی به استقبالمون اومدن. آواتو در آغوش کشیدن و شروع کردن به گریه کردن. جالب بود که آواتو آقا صدا می زدن. بعدن متوجه شدم که خدمه ی خونه هستن. پدر بزرگ آوات، سردار خان، پیرمرد واقعا جذابی بود که از نظر چهره و اندام شباهت زیادی به آوات داشت. پیرمرد لباس محلی مشکی به تن داشت و با لهجه خاصی صحبت می کرد. آواتو با آغوش کشید و سرش روی شونش گذاشت و مردونه گریه می کرد. ولی آوات سکوت کرده بود و به گفتن یک جمله که غم آخرتون باشه اکتفا کرد. چیزی که عجیب بود این بود که انگار تمام ساکنین اون خونه مرد بودن و خبری از هیچ زنی نبود. سردار خان استقبال خوبی از ما کرد و برخلاف تصورم وقتی آوات منو نامزدش معرفی کرد برخورد خیلی خوب و عالی داشت و انتخاب آواتو تحسین کرد. ما رو به قسمتی از عمارت بردن که همه خانوما اونجا بودن و هر خانومی هم که وارد میشد به اونجا دعوت میشد. به ناچار همراه سنم مجبور شدیم پسرا رو ترک کنیم. آوات با نگرانی به هم اشاره کرد که مواظب خودم باشم. عزاداری زنای روستا خیلی سوزناک و در این حال عجیب بود. همه با شال مشکی وسط سالن بزرگی دور هم نشسته بودن و یک صدا با هم مرثیه میخوندن و به سر و صورت خودشون میزدن و ناگهان به صورت عجیبی کل میکشیدن. من و سنم که معلوم بود غریبیم گوشه سالن نشستیم و تماشاگر شدیم.
مادر بزرگ و عمه آباد وسط نشسته بودن و بی نهایت گریه می کردن. بالاخره دختر جوونی به سمت ما اومد و بعد از خوشامدگویی از ما پذیرایی کرد. سنم اضطراب تمام وجودشو گرفته بود و جوون اونجا را اصلا دوست نداشت. ولی من از اونجایی که راحت خودم رو وقف می دادم سعی می کردم با دیدن سنت ها و آداب و رسوم متفاوت اونا رو توی ذهنم ثبت کنم. اصلا مادرم طوری منو بار آورده بود که با هر شرایطی خودم رو سازگار کنم. بالاخره کمی دست از عزاداری برداشتن که به محض معرفی من توسط اون دختر جوون مادر بزرگ به صورتش چنگ زد و عمه آباد کل کشید و دوباره عزا سر دادن. پیرزن جیغ می کشید و یه چیزایی رو به زبان کردی به زبون می آورد. اون موقع من فقط متوجه اسم سالار می شدم و معنی بقیه حرفاشو نمی دونستم. کمی وضعیت برام عجیب شده بود، اما سعی کردم احترام بذارم. مخصوصاً وقتی با عشق بغلم کرد و بوسیدم. صورت مهربونی داشت. مخصوصاً خالکوبی روی چونش منو یاد فیلمای خیلی قدیمی مینداخت. هرچند اونجا و رسم و رسوماتش هنوزم انگار تو قدیما گیر کرده بود. مادر و دختر شباهت عجیبی به هم داشتن و من مدام از خودم سوال میکردم آواد چطور از همچین خانواده و فامیل خونگرم و مهربونی گذشته. با ورود آگرین که به محض رسیدنمون خودشو گم و گور کرده بود، این عزاداری و شیون سر دادن تشدید شد. جالب بود حتی قطره اشک برای همراهی اونا نداشت. چشماش غیر طبیعی بود و حالتش عجیب بود. سنم به پهلوم زد و گفت این خواهر شوهرت مطمئنم یه چیزی مصرف میکنه. حالش نرمال نیست. راست میگفت. خودم هم بارها شک کرده بودم. ولی به خودم اجازه نمیدادم به کسی تهمت بزنم. من از قضاوت کردن و مورد قضاوت قرار گرفتن متنفر بودم. پیرزن لحظه‌ای از من آگرین دور نمیشد. همه زنای فامیل به من چشم دوخته بودن و این نگاه‌ها اذیتم میکرد. پیرزنی از انتهای اتاق پرسید سلطان خانم، پسرشم که اومد، منتظر چی هستی؟ زن میان سالی که نگاه زهراگینی داشت با لحن تندی گفت پسر سالار هنوز نرسیده ایران. خانمون نیومده. یادتون رفته؟ با شنیدن این حرف تعجب کردم. یعنی آواد یه برادر دیگه هم داشت که من خبر نداشتم. مجبور شدم با آگرین که اصلا رغبتی به هم صحبتی نداشت وارد بحث بشم. آروم پرسیدم آگرین، پدرت پسر دیگه ای داره؟ به حالت وقیحی توی جمع عزادارا خندید. این دختر اصلا طبیعی نبود و گفت نه بابا، این حلیمه زن بابامه. چون اجاقش کوره دوست داره بگه کوهیار که هم سن خودشه پسرشه. کوهیار، چه اسم عجیبی. توجه همه به رفتار عجیب این دختر جلب شده بود. بعد از چند ساعت به ایوون رفتیم و به جمع مردا پیوستیم. همه جز آواد مشکی به تن داشتن. به محض ورودم بلند شد و دستشو دورم انداخت و آروم گفت خوبی دلسا جان؟ گفتم تو خوب باشی خوبم. صمیمیت ما برای مردا و زنای فامیلش خیلی عجیب بود و با دید خوبی نگامون نمی کردن. مرد قد بلند تقریبا 30 ساله‌ای با سیبیلای کلفت و بلند توجهمو با صداش جلب کرد. عروس خانم، خوش اومدی. صدای خشن توأم با لهجه‌ای داشت. لحن خوش آمدگوییش اصلا دلچسب نبود. آواز منو به خودش نزدیکتر کرد و گفت دایی بزرگمه، کامران. از خوش آمدگوییش تشکر کردم. از ما پذیرایی شد و موقع خواب رسیده بود. سنم با سادگی تمام توی جمع از آواد پرسید آواد، شب کجا باید بخوابیم؟ اما به جای آواد کامران با لحن تندی با همون لهجه‌اش جواب دختر بیچاره رو داد و گفت اینجا زنا جدا مردا جدا میخوابن. سنم که سرخ شده بود از خجالت در گوشم نجوا کرد ایوا، مگه من گفتم میخوام برم با آواد یه جا بخوابم؟ فقط پرسیدم کجا باید بخوابیم. اینا چرا اینجورین؟ بعدم اینجوری که میگه زنا جدا مردا جدا، پس چطور تولید مثل میکنن؟ منم که حسابی خندم گرفته بود زیر لب جوابش دادم از راه دور و بی اختیار هر دو خنده ریزی کردیم که با اخم شدید جمع مواجه شدیم. آواد موقع خداحافظی به هم اشاره کرد هر کاری داشتم برم سراغش. من و سنمو به اتاق مهمون راهنمایی کردن. 2 تخت داخلش بود که انگار عتیقه بودن. اتاق خیلی تمیز بود، اما حسابی تمام وسایلش قدیمی و شبیه به فیلما بود. سنم مدام غر میزد دلسا، من مطمئنم این خونه پر از اجنه است. دیواراش وحشتناکه. اصلا حس خوبی ندارم. شایدم ارواح سرگردان داره. خندیدم و گفتم وای، اینقدر چرت و پرت نگو. سعی کن بخوابی.
مگه نشنیدی فردا صبح زود مراسم خاک سپاریه؟ با تعجب هم نگاهی کرد و گفت تو چقدر آرومی دختر؟ چطور میتونی آرامش تو این شرایط حفظ کنی؟ چقدر این خانواده عجیبن. آدمای اینجا انگاری توی 100 سال پیش موندن. یه جورین. من که اصلا حس خوبی ندارم. تو چرا اینقدر راحتی آخه؟ خنده‌ای کردم و گفتم خب دیگه، من باید یه فرقی با تو داشته باشم خانوم. و بعد از شب خیر و کمی حرف زدن هر دو خوابیدیم. نیمه های شب بیدار شدم و متوجه شدم هرچه سریعتر باید به دستشویی برم. قبل از خواب برای مسواک زدن اونجا رفته بودم و میدونستم طبقه پایینه. سکوت و تاریکی محض خونه رو فرا گرفته بود. پاورچین پایین رفتم. پایین پله ها به محض اینکه خواستم به سمت دستشویی بچرخم با یه حشم بزرگ و سیاه برخورد کردم. عطر تلخی مشاممو هوشیار کرد. سرمو سری بالا آوردم. یه جفت چشم میون اون همه سیاهی و تاریکی درخشید. زبونم بند اومده بود. حق با سنم بود. حتما جن بود. احساس می‌کردم در حال خفه شدنم. حتی توان جیغ زدن نداشتم. خواستم فرار کنم که پام به پله اول گرفت و افتادم. دستی بازومو گرفت. از شدت ترس تا مرگ فاصله‌ای نداشتم. اما صداش مرهمی شد برای ترسام. چته خانم؟ مگه جن دیدی؟ و چراغ کمسویه کنار دستشو روشن کرد. حالا نه کاملا واضح، اما متوجه شدم جن مذکور مرد خوشقد و بالای جوونیه که سعی داره منو آروم کنه. با مردای اهل خونه فرق داشت. نه لهجه داشت، نه لباس محلی. قدش تقریبا بلند بود و چارشونه. از جام با کمکش بلند شدم و خودمو تکوندم و گفتم ببخشید، معذرت میخوام. تاریک بود، ترسیدم. جوابی نداد و راهشو گرفت و به انتهای راه رو رفت. تا صبح خوابم نبرد. هنوز توی فکر جن بودم. واقعی بود، توهم بود، آدم بود. چی بود؟ صبح برای مراسم آماده شدیم. متوجه شدم تشییع پیکر تا قبرستون یکی از رسوم مهم این خاندانه. سردار خان به آوات اشاره کرد که سمت راست جلوی تابوتو بگیره. اما آوات آروم به پدر بزرگش گفت نمیتونم پدر بزرگ. حالم خوب نیست. حس کردم به حمایتم احتیاج داره. چندین بار تو مراسم تدفین آشناها با پدر و مادرم رفته بودم و میدونستم این یه رسمه که پسر متوفا زیر تابوتو بگیره. از میون اون جمعیت بیش از حدی که اومده بودن خودمو بهش نزدیکتر کردم و گفتم آوات، این یه رسمه. تو تنها پسرشی. که همون لحظه بازم همون عطر تلخ به مشامم خورد و توی چشم به هم زدن در مقابلم ظاهر شد. اما این بار توی روشنایی روز. پوست گندمیش با موها و تحریش مشکیش هارمونی خاصی داشت. چشمای مشکی که در عین سادگی و بی‌حالتی دنیا حرف داشت و نگاهش نافذ بود. سیبیلش کمی از تحریشش پررنگ‌تر بود. با اینکه لباس مشکی عذاب تن داشت اما فوق‌العاده شیک پوش بود. بی تفاوت از مقابل ما رد شد و جلوی تابوتو گرفت. نگاه آواز سرشار از نفرت شد و زیر لب غرید بساط کیف و عیشش تو اروپا تموم شد. انگار با دیدنش تمام وجودش رو لجاجت در بر گرفته بود. جلوی تابوت رفت و طرف دیگرش رو گرفت و با نفرت به اون که نمیشناختمش چش دوخته بود. ولی جالب بود که مرد اصلا نگاهش نمی‌کرد. اون وسط بالاخره شاهد اشک آگرین برای پدرش شدیم. کنارش رفتم و شونه‌هاشو ماساژ دادم و گفتم عزیزم، خدا صبرت بده. به گفتن یک ممنونم اکتفا کرد. جالب اینجا بود که تمام جمعیت احترام خاص و ویژه‌ای برای اون مرد قائل بودن. حتی سردارخان. متوجه عشق بی‌نهایت سردارخان به اون مرد شده بودم که شنیدم میگه کوهیار، تو دیگه همه کس مایی. سالار امیدش به تو بود. کوهیار. خودشم مثل اسمش عجیب بود. دیگه تا پایان مراسم آوات و مردای دیگر رو ندیدم، چون طبق رسومشون زن و مرد باید از هم جدا بودن. از که مهمونا کم کم رفتن و خونه خلوت‌تر شد، آوات توسط یکی از بچه‌ها برام پیغام فرستاد که برم به حیاط. واقعا غمگین بود و این خونه و این روستا از اون آدم دیگه‌ای ساخته بود. دستمو گرفت و سرمو بوسید و گفت مرسی کنارم بودی. شب بلیط گرفتم برگردیم. گفتم آوات، چرا عجله میکنی؟ زیر لب گفت باید به مراسم نامزدیمون برسیم. سرمو پایین انداختم و گفتم اما آوات، وقتی داشتیم می اومدیم بابام گفت تاریخ مراسم عوض کرده و گذاشته واسه ماه دیگه. میگفت خوب نیست پدر داماد فوت شده مراسم بگیریم. عصبانی شده بود. اینو از تون صداش که از قبل بلندتر بود فهمیدم. چرا بدون اطلاع من؟
دستشو گرفتم و خاک کتشو تکوندم و گفتم عزیزم آروم باش. دیر و زود داره اما سوخت و سوز نداره. نفس عمیق تو هم با حرصی کشید. باید هر جور بود آرومش میکردم. لحنمو کمی لوس کردم و گفتم نمیخوای منو ببری بگردونی؟ دلم گرفت تو این خونه. فردا برمیگردیم. فقط تا فردا. شونه‌شو بوسیدم و آروم گفتم شب جمعه. باشه. قبول. آوات بیچاره توان مخالفت با منو نداشت. دلشو نداشت و من اصلا دلیل اصرارم به موندن رو نمیدونستم. فقط حس میکردم آوات به عنوان تنها پسر مرحوم باید توی تمام مراسمات شرکت داشته باشه. آگرینم با شنیدن خبر موندن ما تصمیم به موندن گرفت. اما حمید و سنم همون شب برگشتن. موقع خداحافظی سنم در گوشم زمزمه کرد این خونه جن داره. مواظب باش. خندم گرفت و محکم بغلش کردم و گفتم میدونی که عاشق هیجانم، حتی از نوع جنش. با رفتن سنم خودمو توی اون خونه واقعا غریب و تنها حس کردم. همسر پدر آوات مدام با طعنه‌هاش آزارم میداد، اما سعی میکردم بی‌تفاوت باشم. همه حرفش تعریف از کوهیار و تحقیر آوات بود. متوجه شده بودم کوهیار دایی کوچیکتر آواته که سالار خان اونو به عنوان پسرش میدونسته و تمام اموال و اختیاراتش رو به اون واگذار کرده بوده. و حالا دیگه خوب میدونستم دلیل نفرت آوات از کوهیار چیه. چیزی که این وسط برام جالب و عجیب بود این بود که سالار بعد از طلاق همسرش برادر همسرش رو به پسر واقعیش ترجیح داده بود. همیشه با خودم فکر می‌کردم دردناک‌ترین قسمت یک عزاداری خوندن وصیت‌نامه عزیز از دست رفته است. انگار دوباره زنده میشه و یه بار دیگه باید برای مرگش به سوگ بشینی. آوات خبر داد که پدر بزرگش برای خوندن وصیت‌نامه همه از جمله اونو احضار کرده. توی اون روزا و اون شرایط سخت آوات بی من شبیه کودک بی مادری شده بود که حتی از سایه خودش هم هراس داشت. توی راه رو جلوی اتاق بغلم کرد. میدونستم حرفی داره. آروم گفتم چته آوات؟ چرا یه بار از ته دل گریه نمی کنی خالیشی؟ زیر گوشم گفت الان اون پایین منتظرن تا یه بار دیگه به همه یادآوری بشه من پسرش نبودم. مطمئنم همه چی رو به کوهیار واگذار کرده. و دایی کوچیک نشسته این پیروزیشو مثل همیشه جشن بگیره. گفتم تو نگران اموال پدرتی؟ نه دلسا، من عادت دارم که از بچگی همه چی مال کوهیار باشه و به خاطر اینکه فقط چند سال ازم بزرگتره زوری بهش احترام بذارم. عادت دارم همیشه اونو به رخم بکشن و منو ترسو خطاب کنن. سعی کردم آتش خشم درونش رو خاموش کنم. نفساش تند شد و گفت دلسا، تو نبودی من آدم بدی می شدم. گفتم حالا که هستم جون دلم. آغوشمو می خواست. اینو از حرکاتش خوب متوجه می شدم. دستاشو دورم حلقه کرد و سرشو فرو برد توی گردنم. نمیدونم چقدر طول کشید. حس خاصی داشتم ولی مطمئن بودم این حس نه طعم عشق داره نه ارمغان آرامش. صدای چند سرفه مردونه خط بطلانی زد به عاشقانه ساختن آوات. دستش به حالت جذابی جلوی دهنش بود و سرفه می کرد. این بار سرش پایین بود. مشکی به تن داشت ولی با استایل خاص و جدید. واقعا خوشبوش بود. با سر پایین از کنار ما بی تفاوت رد شد. ولی زهر عطر تلخش توی راه رو جا موند. هر دو فهمیدیم سرفه هاش سوری بود. برای اینکه ما رو متوجه حضور و ترددش کنه. شایدم شرم داشت از دیدن اون صحنه. نمیدونم. آواد عصبی مشتی به دیوار کوبید و گفت این مزاحمو یه روز میکشم. قسم میخورم. سرخ شده بودم. تازه به خودم اومدم. چقدر دیدن من توی این وضعیت توسط یه مرد غریبه برام شرم‌آور بود. چند دقیقه بعد من و آواد به سالن بزرگ خونه رفتیم. همه خانواده زودتر از ما حاضر شده بودن. حتی آگرین. کوهیار کنار سردارخان بالای سالن نشسته بود و کامران و همسرش و حلیمه همسر پدر مرحوم آواد همه حضور داشتن. مادر بزرگ و عمه آواد هم بودن و آروم آروم اشک می‌ریختن. با ورود ما کامران از جاش بلند شد و دست آواتو گرفت. بیا شاه پسر سالار. بیا بشین کنارم. تون صدا و لهجه خشنش رو اصلا دوست نداشتم. هر دو دایی آواد عجیب بودن و جز سیبیل با هم هیچ وجه مشترکی نداشتن. هرچند که سیبیل اون روزا توی مد و فشن اروپا متداول شده بود ولی کلاً به نظر من به صورت فرم نامهربون و خشنی میداد که من اصلا دوستش نداشتم.
بعد از نشستن ما سردار خان به مردی که بعدم فهمیدم وکیل خانواده است اجازه داد شروع به صحبت کنه و وکیل بعد از عرض تسلیت و چند خط سخنرانی شروع به قرائت وصیت کرد. به محض شروع مادر بزرگ و حلیمه خانم و عمه باز شیون سر دادن که با تشر سردار خان سکوت کردن. همه حتی من استرس داشتیم و این توی چهره همه مشخص بود. اما تنها کسی که توی اون جمع خیلی بی‌تفاوت تکیه داده بود و پاشو روی پاش انداخته بود کوهیار بود. حرکاتش متفاوت بود. نه به اون سر به زیر انداختنش توی راهرو چند دقیقه پیش و نه به این بینی آکنده از باد غرور حالاش. اصلا آباد حق داشت از اون خوشش نیاد. متن وصیت همه رو به جز کوهیار شوکه کرده بود. همه اموال به آباد واگذار شده بود. البته ارث حلیمه خانم و آیرینم مبلغ قابل توجهی بود که رضایتشون رو جلب کرده بود. کوهیار به اندازه ذره‌ای از این وصیت ناراحت نبود و علتشو زمانی فهمیدم که بند آخر وصیت خونده شد. تمام اموال مذکور با مدیریت و نظارت دائم کوهیار به آوات تعلق می گرفت و این برای آوات مملو از نفرت ضربه بدی بود. از جاش بلند شد. رگای گردنش از فرط خشم متورم شده بود. به سمت کوهیار حمله کرد و فریاد می کشید: مالی که زیر سایه تو مال من باشه آتیشش می زنم. کامران و وکیل مانع شدن و گرفتنش. کوهیار همچنان ساکت و آروم بود. با متانت از جاش بلند شد. چند لحظه‌ای خیره نگاش کرد. صداش در عین زمختی آرامش و جذابیت ویژه‌ای داشت. چرا گرفتینش؟ ولش کنید. کامیار امتناع کرد. این بار کوهیار با لحن محکم و جدی دستور داد: گفتم ولش کنید. ترسیده بودم اما جرأت دخالت نداشتم. سری آوات رو رها کردن و به محض رهایی با سر به صورت کوهیار کوبید. از فرط وحشت جیغ کشیدم و اسمش رو صدا زدم. برگشت و با صدای من عقب نشینی کرد. خون از بینی کوهیار جاری شد. جالب بود. هنوزم همونقدر خونسرد و بی‌تفاوت بود. خون بینیشو با پشت دستش پاک کرد و حالا دست خونیشو جلوی چشماش گرفت و لبخندی زد. درکش نمی کردم. حرکاتش غیر قابل پیش بینی بود. سمت آوات رفتم و بازوشو گرفتم و گفتم: این چه کاریه آوات؟ حالت خوبه؟ حالا کوهیار چند قدمی به ما نزدیک شده بود. دستشو روی پیشونی آوات گذاشت و گفت: سرت درد گرفت؟ واقعا در عجب مونده بودم. حتی خود آواتم متحیر بود. دست کوهیار رو پس زد و با خشم گفت: حالم از این ژست مهربونی که میگیری از بچگی به هم میخورد. من مثل بابام سردار خان نیستم که خام این حرکاتت شمار چموش. بازم لبخندی زد و این بار با مسیر نگاهش منو مخاطب قرار داد و گفت: یخ بذار رو پیشونیشو، مواظبش باش خانم دکتر. بعدم راهشو گرفت و از اتاق خارج شد. خانم دکتر چرا منو اینطور خطاب کرد؟ با آوات که به اتاقش رفتیم اونقدر عصبانی بود که از من خواست تنهاش بذارم تا بتونه سیگار بکشه. آخه میدونست من توی محیط بسته تحمل دود سیگار برام محاله. قبول کردم و به باغ خونه رفتم. صدای زوزه باد می اومد و من از بچگی از این صدا می ترسیدم. اما دلم یکم هوای آزاد می خواست. همون جور که قدم می زدم قطره‌های خون روی سنگ فرش توجهمو جلب کرد. مسیر خون رو تعقیب کردم و طولی نکشید که منبعش رو پیدا کردم. توی ایوون بزرگی دستاشو روی نرده‌های حیاط تکیه داده بود و سرش با این بود. انگاری با صدای پام متوجه حضورم شده بود. اما بدون اینکه برگرده و نگام کنه با همون صدای خشدارش گفت: چیزی میخوای؟ حس کردم وارد قلمرو شخصی شدم و واقعا جوابی برای سوالش نداشتم. هول شده بودم. آروم گفتم: بینیتون هنوز خونریزی داره. میتونم کمکتون کنم؟ نه. قاطعانه و کمی گستاخانه جواب منفی داد. نگران بودم. نگران از اینکه از آوات کینه به دل بگیره و قصد تلافی داشته باشه. میترسیدم.